شهدای صالحین در اونجا مدفون است به نام میر عالم خان. دقیقا ما رفرنس میتیم و تاریخ هم میگیم که حتی پاچای از این ناقلین در خاک ما داخل شدن و ما و شما سینه باز و فراخ داشتیم. چرا؟ همون که میگه عدالت، شمشیر عدالت باید راست باشه که میزان ترازو رو درست بگیره. به نمو شکل ما برای از اینا از جان و دل از اینا پذیرایی کردیم و تنها اینا نیستن. حتی در زمان برژنف، در زمان استالین که عملات در جمهوری های شمالی ما و شما و همچنین در غربی ما و شما که ترکمنستان است، تنها قومی که فعلا قبول داره و ایره میپذیره که بله ما در زمان استالین، در زمان برژنف جنگ های روسیه تزاری بود برای تصاحب خاک های ما، اراضی ما و تجاوز های را که به خاک های از اینا کرد و او را دیگه من نمیخوایم که زیاد توضیح بدم. اینها به خاک افغانستان پیوستند، مثل ستمیایی که در افغانستان بودن، اینا هم خود را ستمی نامیدن در قبال روسیه تزاری. ترکمنهای ما و شما مردمان شریف ما و شما هستند و میپذیرند که بله ما چون از زور و جبر ستمی را که روسها بر ما نائل بودند ما مجبور شدیم به خاک افغانستان پناه بیاریم که در قسمت‌های از هرات، میمنه و در اونجا که شما ببینید در قسمت‌های از مزار شریف فعلا اینا جایگزین هستند. قبول دارن که ما 100 سال از زمان امان الله خان آمدیم، بله برادر عزیز، ولی یک تعداد ناقله که میگه که برادر عزیز مهمان آمد، ادعا سر صاحب خانه داره. ناقلین سمت بدخشان شمالی را میگم، بدخشان تاجیکستان میگم، و این ناقلین مثلا قوم جوگی بودن. جوگی ها در وقت امیر عبدالرحمن خان آمدن. جوگی ها این مردمان چلو اینا را که اینا یک تعداد میگه که ما اوتور چلو صدا میکنه، در اصلی پدرکلانای خود صدا میکنه، نام اجداد خود تکرار میکنه، چون تاریخ را نمیفهمه. متاسفانه نمی شخص فقط ادعای ما سر این کسانی که ناقلینی که خود صاحب کشور دارن، منظور ما این ناقلین است. فعلا این ناقلین تبدیل در زمان نادرخان به نام ستمی خود تبدیل کردن، یعنی به ما ستم شد که نه از او سنو مرز شدیم نه از این سنو مرز شدیم. کلمه ستمی از کجا به وجود آمد؟ میگه زاغ رفت رفتار کوک یاد بگیره، رفتار خود را فراموش کرد. اینا خب بیادر عزیز بیاز خب قوم ترک تبار بودن، آمدن که افغانیت را به عشق افغانیت سوارکار شد. چی شدن؟ امو رفتار خودم بیادر عزیز فراموش کردن و نه از او شدن نه عزیز شدن، گفتن پس به ما ظلم و ستم شد، خود ستمی نامودن. و این ستمی ها در زمان نادرخان اینا تبدیل به ستمی شدن، یعنی ما دیگه ستمی هستیم و زده و امروز اینا کسانی هستند که تبدیل به تجزیه طلب شدن. در وقت آقای اشرف غنی ستمی ها تبدیل به تجزیه طلب شدن. درباره از اینا کتاب ها نوشته جریان هست که نام های از اینا باید مفقود نشه. تاریخ از این اول که اینا ناقلین بودن، بعد از ستمیان شدن و حالکم که سل میکنی به نام تجزیه طلبان شدن. برادر عزیز اینی سه نام را متوجه از اینا باشین و اینا ادعا دارن که ما برادر عزیز فکر کنین از اینا یک سوال کنیم. مجان عزیز خلاص در سنف که میری میشینی از معلم که یک سوال میکنی بر اساس رفرنس برش میگی این معلم سفینی فلان، میگی من خراسان میخوایم، من میال حاضر هستم. پادشاه تو کی بوده؟ قانون اساسی تو چی بوده؟ کی بنیانگذارت بوده؟ و یک تعداد ستمی دیگه هم که ادعا دارن که اینا پشتون ها بیادر 270. تو بیادر عزیز چتکه سرمه نزن، تو چتکه تبمان اوسو امیر پس که 270 سال است، 10 سال است، 20 سال است، 50 سال است. سوال خان از توی است که قبل از این ماجرایی را که جناب عالی توضیح میدی، قبل از این حکومت پشتون ها تو به من توضیح بده. از بابای تو مملکت پشتون ها گرفت، از اجداد تو گرفت، از کی گرفت؟ تو به من اول ادعا کن که قبل از این 270 سال 300 سال را که میگی ما را به ظلم و استبداد گرفتی، من برات میگم که ما تو را به ظلم و استبداد نگرفتیم، بلکه تو را بیدار کردیم، به تو غیرت آموختیم، استقلالیت فردی تو را بر تو بخشیدیم، بر تو یک کشور دادیم که به تو تجاوز نشه، به مالت، به جانت، به خاکت تجاوز نشه و تو را آموختیم. یعنی تو را مثل یک فرزند خود تو را تربیت کردیم، مردانگی را بر تو آموختیم که استقلالیتی که در اون زمان در دنیا 5 کشور وجود داشت، ماکسیمال 6 کشور بود. آقای همت عزیز ادعای را که خان بر تو میکنه ادعا نمیکنه، حقیقت از انگلیس بود که 70% دنیا را گرفته بود. ایسون ما و شما شمال روسیه تزاری بود و چین بود. هیچ کشور حتی ایران، پاکستان اینا وجود نداشت برادر عزیز. تمام از اینا مستعمرات بودن. عراق، سوریه، تمام عربستان سعودی کشوری وجود نداشت. پاکستان و اندیا و اینا هیچ کدام وجود نداشت. 5-6 کشور مختصر در دنیا وجود داشت که در او زمان ما خستیم
در مقابل کشورهایی که چی میگه در مقابل مغول‌ها زدیم و کشور استقلال گرفتیم و ای که تو ادعا میکنی هر چوتکگکت مثل پریگل ورید پالیت مانده ادعا میکنی که ولد 274 سال شد 276 سال شد یک کلام خلاص و ما بگو که قبل از این 300 سال حکومت ها ما برات گفتم میتونم اشاره میکنم لحاظ تاریخی حکومت های استبدادی نبود بله استعماری و حکومت های بردهداری بود حکام بردهداری بودن یعنی حکومت های بردهداری بود اینال جناب عالی برده تشریف داشتی و اینال آمدی ادعای مالکیت در کشور داری جایت بشناس سخنت سنجیده گپت مکان دیده بود شهدای سالین